بسم الله الرحمن الرحیم. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز، همراهان گرامی کانال شهر خورشید و دوستانی که در پلتفرم های دیگه صدای منو میشنون. میلاد رضایی هستم. امروز میخوایم در ادامه اتفاقاتی که در مورد نبرد بین ایران و اسرائیل داره رخ میده با همدیگه صحبت کنیم. خب وارد زمان بسیار حساسی شدیم، خیلی مهمه، خیلی حساسه. طرفین اومدن خودشون رو نشون دادن. البته که هنوز اون جنگ اصلی ایران آغاز نشده. به قول آقای سردار رضایی، محسن رضایی اعلام کرده که ما 400-500 تا موشک هم شلیک نکردیم و کجاست که الان اون نبردهای اصلی آغاز بشه. ببینید حالا در مورد این بحث نبردهای اصلی جدا صحبت میکنیم. سیاست ایران این بود که بیاد اولین کاری که کنه اون شوکی که بهش وارد شده رو رد کنه. خب تعداد زیادی از فرماندهان ایران شهید شدن تو اون روز اول و هیچ جای دنیا ما نداریم که 20 نفر 30 نفر از رد بالاهای یک حاکمیت، یک ارتش، یک به قول معروف نیروی نظامی یک دفعه با هم شهید بشن و شاهکار ایران بود که تا شب نشده اینها رو سر جاشون برگردونن، جایگزین براشون انتخاب کرد رهبری. و هر کشوری دیگری بود بهتون قول میدادم تا حداقل 2-3 ماه درگیر بودن، تسلیم که میشدن هیچی، تا 2-3 ماه هم درگیر بودن. و خب خدا رو شکر ایران با قدرت تمام برگشت. این یک گاف اطلاعاتی بود دیگه، چنین اتفاقی افتاد. قطعا نفوذی هایی در داخل ایران هستن، در جایگاه هایی که میتونن چنین پوشش هایی ایجاد کنن. اطلاعاتی منتشر شده که کانالی داشتن میکندن، دیروز منتشر شد، از طریق زیر زمین به سمت ستاد سپاه، ساختمان سپاه، و قرار بوده اونجا احتمالاً منفجر بشه. همین کار رو در سوریه انجام داده بودن. دوستان اگه یادتون باشه قبل از که اون شورش‌های داخلی سوریه اوج بگیره، وقتی تازه شروع شده بود، یک دفعه ستاد کل سوریه منفجر شد. تعداد زیادی از یاران نزدیک بشار اسد کشته شدن. همون ابتدای کار این اتفاق افتاد و یک شوک بسیار سخت به بدنه ارتش سوریه وارد شد که باعث شد که تروریست‌ها تا نزدیکی کاخ بشار اسد هم جلو بیاد. یعنی این شوک باعث شد که شیرازه ارتش از هم بپاشه، همه جا بگن تمام شده کار نظام سوریه. تو اون اوایل بحران سال 2011 و 12 عرض میکنم. و بعد تروریست‌ها دیگه نسلی بودن از نزدیکی‌های کاخ بشار اسد که ایرانی‌ها میرن به دادش میرسن و از اونجا اینها رو دور میکنن، نجات میدن. که بعدش هم متاسفانه 10 سال نشده از اون ورش دوباره سوری‌ها در طمع و وسوسه کشورهای عربی میافتن، برخشون وسوسه آمریکا اینها رو میگیره، بالاخره برخش حذف میشن. کلیت حاکمیت سوریه به سمت این میره که باید تنشو بذاره کنار، تسلیم بشه، و این کاری که انجام میده حالا خودشون در لیست اعدام‌های تروریست‌ها قرار دارن. تو ایران هم دقیقاً می‌خواستن همین کار انجام بدن. تعداد زیادی از فرمانده‌ها رو شهید کرده بودن. نیروهای مزدوری اینها استخدام کرده بودن. خودشون میگن بین 1000 نفر تا 10,000 نفر. حالا البته آمارها متغیره. اینها نیروهای تروریست استخدام کرده بودن، آموزش داده بودن یه سریشون رو که بریزن تو خیابون همون کاری که تو سوریه رخ داده بود انجام بدن. خب قطعا این تعداد نمیتونن حریف مثلا یک کشور یا یک شهر بشن، که برنامه خیلی پیچیده‌تر از این حرفا بود. قرار بود این نیروها بعد از اون شوک اولی شروع کنن با ریز پرنده ها و دوش پرتاب ها پدافند ایران رو ضعیف کنن. پدافندی که حمله قبلی اسرائیل کامل جلوش گرفت، نذاش وارد ایران بشن. اون حمله که با آمریکا داشت سالی قبلی، و حالا ضعیف میشه و بعد آمریکایی ها و اسرائیلی ها، ابتدا اسرائیل و بعد آمریکا و کشورهای دیگه هم وارد حریم هوایی ایران بشن. بمباران گسترده آغاز بشه، نقاط مختلف رو بزنن، هر جا که بگن یکی پاسدار بوده، یکی فرمانده ارتش بوده، اینجا رو میزدن، جوری که دیگه هیچ کس از مقامات ایرانی نباشه، یا اگر هم باشه دیگه نخواد تو این بخش حاکمیت کار کنه یا بتونه کار کنه. یعنی همه اون سیستم از هم بپاشه و بعد حالا تروریست‌ها وارد میشن، شروع میکنن کشتار راه میندازن. قطعاً با کار روانی رسانه‌ها سعی میکنن به مردم بگن که آقا اینها خود مردم هستن، پس شما بهش بپیوندید، داره انقلاب میشه. مثلا تجزیه طلب‌ها قرار بود بریزن و خب اتفاقات خیلی بزرگی قرار بود بیفته. به لطف خدا و یک معجزاتی که رخ داد این اتفاق جلوش گرفته شد. و الان که شما میبینید دستگیری‌ها زیاد شده، اون سر و صداهای روزهای اول کم شده. الان خط مرز اون افراد نفوذی در حاکمیت دیگه داره لو میره. به همین دلیل انتظار داشته باشید اینها به زودی خواهش میکنن که آقا برید با اسرائیل آتش‌بس امضا کنید، خصوصا که وضعیت اسرائیل خوب نیست، فشار زیادی روشه. هر لحظه احتمال داره که از طرف آمریکا و اسرائیل یک سری لیست این موضوعها لو بره، چون بهشون گفتن اگر همکاری نکنید ما پرونده‌هاتون رو لو میدیم.
به جز اینها اون افرادی که دستگیر شدن خب خطوط ارتباطی دارن، مدارک، اسنادی که از قبل اومده چند ترابایت داره رو به قول معروف جستجو میشه، افراد قرار شناسایی بشن دیگه. امروز تصمیم خبر زده که یه عده قرار برن در قم سراغ یه سری چهره‌های مذهبی، اینها رو بیارن در مقابل رهبری قرار بدن که تو آقا باید هر جور شده آتش بس رو امضا کنی. یعنی کاملا دارن برعکس عمل میکنن. و الان که اسرائیل زیر ضربه هست، خصوصا اینکه فرمانده‌های جدید با قدرت عمل کردن، میخوان تمام سعی خودشون رو بزنن که شدت بیاد پایین، اسرائیل بتونه نفس بکشه، نتانیاهو بتونه نفس بکشه. اینها کیا هستن؟ اینها همونهایی هستن که بیش از این نتانیاهو بارها اعلام کرده یا سران دیگر اسرائیل که اینها دوستان اسرائیل هستن. دوستان اسرائیل هستن، در جاهای مختلف ایران حضور دارن، تعدادشون زیاد است اما خب نفوذ دارن دیگه. و صدای اسرائیل از دهان اینا ما میشنویم. سیاستگذاری ها رو سعی میکنن تغییر بدن، جام زخم بنوشن و چیزایی از این دست کارهایی که میتونن انجام بدن. خب امروز حمله‌ای که اسرائیل کرد به بخشی از عراق، نیروگاه عراق، در مقابلش ایران اعلام کرد که دیمونا رو باید تخلیه کنه، سریعا دوباره این اخطار داد، قطعا اینو میزنه. و این هم پله اومدن با اسرائیل باعث شده که نتانیاهو به شدت بترسه، به شدت رنگش پریده بود در بازی که امروز انجام میشد. اصلا انتظار نداشت این حجم خسارتی موشک‌های ایران به اسرائیل بزنه. بهش قول داده بودن که ما جلوی این کارو میگیریم، یعنی کاری میکنیم ایران اگر جایی هم بخواد بزنه، اون مثلا میگم ساختارهای نظامی تو رو که خارج از شهر هست و بزنه که دیده نشه. براش مهم نیست که چند تا سرباز کشته شه، که براش مهمه که مردم اینها رو نبینن. و در طرف دیگر ماجرا فرماندهان جدیدی که اومدن با هوشیاری، با زیرکی تمام دارن مقابله به مصر میکنن، دستشون درد نکنه، خیلی کارشون عالیه و باعث شد که امروز رنگ نتانیاهو کاملا پریده باشه. این فرق بین قبرس و سرزمین‌های اشغالی در حال جابجایی شدید هست و نمیدونه چی کار کنه. از اون سمت پدافند اسرائیل وضعیتش خیلی خرابه. ببینید تعداد مهمات پدافند اصلا محدوده، همه جای دنیا اینجوریه. حالا اسرائیل چون پدافندش خاص هست، برای موشک طراحی شده، هزینه‌هاش زیاده، اصلا تولیدش هم کمه. یعنی شاید یک حمله که ایران تو یک هفته انجام داد اندازه 1 سال 2 سال تولید خود پدافند اینها مصرف شده. و اینها خودشون اعلام کردن که ما 11 روز تا 12 روز میتونیم از پدافند به صورت اول استفاده کنیم. به همین دلیل شروع کردن به صورت گیره بندی شده استفاده کنن، به این ترتیب که نقاطی که مهم هست موشک‌های بیشتری از پدافند شلیک میشه که اون نقاط هدف قرار نگیره. مثلا همین جایی که امروز زد، ساختمانی که نزدیک اون بیمارستان بود، مرکز اطلاعات حالا موساد یا ارتش اسرائیل بود، من نمیدونم، یک جایی بسیار مهمی بود، بورس اسرائیلی زد. اینجا که اومد شلیک کرد نزدیک 13 تا 16 تا موشک پدافندی شلیک شد. خب دیروز نقاط دیگری شهر که داشت میزد، با اینکه مردم بودن اونجا یا به قول معروف نظامی ها بودن، اسرائیل حتی یک موشک پدافندی هم شلیک نکرد که صدای خیلی ها در اومد. اما امروز اینا 16 تا موشک پدافندی شلیک کردن و نشون میده که ایران چه هدف خیلی مهمی زد و نشون دادن که یک موشک ایران از بین تمام موشک‌های پدافندی رد شد و به هدفش اصابت کرد. و این کلی بازیایی که در مورد بیمارستان هم در میارن، ببینید اگر فیلم ها رو نگاه کنه شیشه ها شکسته شده. خب اگر موشک به خودش میخورد قطعا اونجا با پود با خاک یکسان میشد دیگه، پود میشد. اما میبینید شیشه ها شکسته، یعنی موج رسیده اونجا. هرچند که کاری که اسرائیل در غزه کرد اصلا این حرفا رو میبره در یک گوشه‌ای قرار میده، اصلا نباید در موردش صحبت کنیم. خب این از این طرف محدودیت موشکی داره، ایران داره کاری میکنه که مثلا اگه قرار بود یک حمله تو یک روز انجام بشه 200 تا موشک شلیک کنه، اینو در 4 تا حمله تقسیم کنه، 4 تا 50 تا 5 تا 40 تا و در طول شبانه روز این حملات انجام بده. چرا که در گذشته ایران وقتی عملیاتش انجام میداد سگایده از اون پناهگاه‌ها بیرون میومدن میرفتن دنبال زندگیشون، 24 ساعت هم راحت بودن تا اون آژیر بعدی و واسهشون یک عادت شده بود. ایران اومد این عادت رو شکست، این نظمش رو به هم زد و حالا کاری کرده که اینها دیگه نمیتونن پیش بینی کنن رفتار ایرانو. ببینید یکی از بزرگترین نقاط ضعف نظامی ما و حتی محور شرق اینه که قابل پیش بینی رفتارش همیشه اینجوری بوده، معمولا قابل پیش بینی بوده. حالا فرمانده‌های جدیدی که اومدن اینو شکستن که بازم بهشون مرحبا میگم، انشالله که بتونن اون کاری که باید انجام بشه واسه ایران تمام قد انجام بدن و مسیر رو طی کنیم. تنها مشکل ما در بخش نفوذی‌های داخلی و بعد بحث ورود آمریکاست.
اینم خدمت دوستان عرض کنم که آمریکا اگر بخواد حمله کنه نگاه میکنه به چند تا پارامتر. یکی این که آیا شما میخواید تسلیم بشی یا نه. خب اگر شما بخواید تسلیم بشین یک پیام ضعف دیگه، یک پیام تسلیم به قول معروف به آمریکایی این پیام میره که شما دستت خالیه، سریعا برای حمله برنامه‌ریزی میکنه. دوم نگاه میکنه که ببینه آیا حمله‌ای که شما دارید انجام میدید در چه سطحی قرار داره، در حد معمولی هست، سطح پایینی هست که یه پاسخی داده باشه یا نه اراده‌ای پشت سر این حملات هست که میتونه بازی رو تغییر بده. اگر این اراده رو ببینه قطعا عقب نشینی میکنه و دومش رو کولش میذاره فرار میکنه، اصلا شک نکنید. تا دیروز خوب بود، امروز صبح خوب بود، دوباره از امروز میبینیم که تعداد عملیات‌های ایران کم شد. من دلیلش رو نمیدونم، قطعا فرماندهانمون بهتر میدونن، اما اگر سیاسیون دارن بهشون فشار میارن، اینها دارن به کشور واقعا خیانت میکنن تو این زمان، چون آمریکا داره تصمیم میگیره که ایران حمله کنه و تصمیمش رو گرفته. واقعا شما باید جوری بزنید که پشیمون بشه، هزینه‌شو ببری بالا، نه اینکه بیای به بهانه مذاکره آقا چقدر دیگه باید سرت کلاه بذاره. صبح تا شب از روزی که آی پزشکیان دولتش اومده اینا سرشون کلاه رفته، کی دیگه بخواید یه بار خودتون فکر کنید؟ خودشون اعتراف کردن فلانجا کلاه رفت، شهید هنیه سرمون کلاه رفت، مذاکرات سرمون کلاه رفت، نمیدونم در دیپلماسی اونجا سرمون کلاه رفت، در عمان سرمون کلاه رفت. کجاست کلاه نرفته که ما بریم اونجا بگیم آقا اینجا هم کلاه بذار سرش؟ یه به خودتون بیاین دیگه واسه کشور خود. الان خبر اومده که 2 روز پیش هم می‌خواستن آقای عراقچی رو ترور کنن. خب اگر این خبر واقعا راست باشه باید یک تلنگری به شماها باشه دیگه، به اون غربگراها بفهمید که اگه دشمن شما گرگی است که بوی خون به دماغش برسه دیگه رحم نمیکنه استقیر رو کبیر رو. به خودتون بیان یک کمی این ادا اطوارهای نمیدونه لباسهای تاشلی خودتون رو کنار بذارید، به واقعیت دنیا بپردازید. بعدا به حال کشوری که فرماندهان نظامیش بخوان مثل دیپلمات‌ها حرف بزنن و دیپلمات‌هاش بخوان ادای ترسوها رو در بیارن، این خیلی بده، خیلی بده. تا حالا خدا رو شکر ما به این سمت حرکت نمی‌کنیم. حالا امیدوارم بعد از این تروری که برای آقای عراقچی در نظر گرفتن و خدا رو شکر به خیر گذشت، بقیه مقامات دولت به فکر باشن. آقا کسی برای شما اهمیت قائل نیست، شما ابزاری در دست دشمن اگر بخواید برای اون کار کنید، اگر نه بخواید مقابلش بیستید، برای دشمن یک کابوس محسوب بشید و برای کشورتون یک قهرمان هستید. امیدوارم که قهرمان بمونید. حالا این بحثی که میخوان از قوم یک سری وردارن ببرن در مقابل رهبری قرار بدن که آقا تسلیم شو، این همون فتنه مذهبی است که بعد از اون 4 تا فتنه اصلی که آمریکایی‌ها انجام داده بودن در گذشته، فتنه اقتصادی، فتنه اجتماعی، امنیتی و حالا بحث دینی هم داره وارد میشه. اگر این کار انجام بدن حضور مردم خیلی کارگشا میتونه باشه، خصوصا فردا یا حالا امروز اگر این تحلیل رو میشنوید بعد از نماز جمعه راهپیمایی. خیلی مهمه که شما در این راهپیمایی حضور داشته باشید، تأثیر خیلی مهمی داره. تعداد افرادی که اونجا حضور دارن خیلی چیزها رو میتونه تغییر بده. متاسفانه صدا سیمای ما کار میکنه، نه که نمیکنه، حالا بندگان خدا شهید هم دادن، اما تو بخش‌های مثل این باید یه ستاد جنگ رسانه‌ای تشکیل بشه، اون بیاد اطلاع رسانی کنه به مردم، به اهمیت این موضوع تاکید کنه که اگر مردم حضور داشته باشن تو این راهپیمایی‌ها ضربات دشمن کمتر میشه، خون کمتری ریخته میشه. خیلی مهمه. اگر نه این جنگ طولانی مدتی خواهد شد، به سمت جنگ‌های استهلاکی حرکت میکنه و ضرر زیادی به کشور ممکنه بزنه که هر چیزی هم باشه نسبت به اون سیاست تسلیم خیلی بهتره. اگر تسلیم بشید میشید سوریه یا لیبی یا چیزی بدتر از اینها و مردم باید هزینه‌شو بدن. این آقایان که میرن تو کافه هاشون در کشورهای غربی بالاخره خاطراتشون رو یادداشت میکنن، مثل کرزای و بقیه غربگراها، اما بقیه مردم چه گناهی کردن؟ در کل وضعیت امروز ایران بسیار خوبه. نگران وضعیت موشکی و قدرت هوایی ایران نباشید. هنوز استفاده نکرده ایران، فقط چند تا مثال زده، مثلا گفته این موشک رو دارم ببینیم چه شکلیه، اون موشک هم داریم بیایم ببینیم 2000 کیلومتر بگذره چه شکلی میشه، فلان پهپادمون چه شکلی کار میکنه. فعلا همینه، یعنی یک عملیات سنگینی که برای زمینگیر کردن و فلج کردن دشمن حمله بشه انجام نشده هنوز. متاسفانه عملیات وعده صادق 3 با تأخیر روبرو شد. رهبر انقلاب تاکید کرد و عقب نشینی غیر تاکتیکی سیلی در پی داره برای ما و این سیلی رو ما خوردیم. برخی از این فرماندهان شهیری که ما الان داریم عزیزانی داخلش بودن که میگفتن ما اگه وعده صادق 3 رو انجام بدیم بعد 4-5 باید انجام بدیم، فایده نداره، بریم سمت مذاکره یا یه جوری جمعش کنیم، تنش رو تغییر بدیم. یا مشاورانشون هم از زبان این فرمانده ها میگفتن که اینها تکذیبش هم نکردن. خب عاقبت چی شد؟
این عزیزان رو ترور کردن در خواب، در زمانی که اصلا فکرش هم نمی‌کردن. دشمن نامرد همینه. در میدان جنگ منتظر چیزی نباید باشید. وقتی دشمن نامرده در خانه‌هایتان باید بترسید. بحث ترس از بابت این میگم که نگران باشید، نه اون ترسی که در مقابل دشمنه که ایرانی‌ها اونو ندارن. اما تا میتونید باید ضربه بزنن به دشمن ایران که الان هزینه تراشی کنید اونها اون فاکتوری که میخوان بگیرن برای جنگشون عددش بالا بره. اگر این کارو نکنید خب اونها با فاکتور پایین به راحتی به کشور حمله میکنن. بحث دیگری هم که مطرح شد، چین 2 تا کشتی فرستاده تو خلیج فارس، همزمان با خروج صریح آمریکاییان 2 تا کشتی اومده. کارشناسا اعلام کردن که 2 تا کشتی اطلاعاتی اومده کمک ایران کنه و فلان و بهمان. منم امیدوارم، یعنی خوشبینم که این اتفاق افتاده باشه، اما یه بدبینی هم دارم، اونه که چینی‌ها بخوان سریع جای آمریکایی‌ها رو بگیرن برای امارات و کشورهای منطقه. حالا بحثشو من جدا خدمتتون عرض میکنم و بیشتر از این نمیخوام وقت دوستان بگیرم. امیدوارم هر جا هستید در پناه خدا باشید. حتما از کانال حمایت کنید. اینترنت محدوده و متاسفانه کاری نمیشه کرد، دسترسی بسته است. حتما عضو کانال ایتا و روبیکای ما بشید. بله هم هست، البته لینکشو در قسمت توضیحات میذارم. اگه مایل بودید، خوشتون اومد، از ویدیو لایک کنید، سابسکرایب کنید و دوست داشتید از کانال حمایت مالی کنید، لینکش در قسمت توضیحات هست. لینک پیپل برای عزیزان خارج از کشور. امیدوارم که در پناه خدا باشید. یا علی، خداحافظ.